به نام خدا. با جلسه اول از بخش الفبا و کانجی فصل جوان زنی آموزش زبان ژاپنی همراه شما هستیم که توی این جلسه میخوایم به معرفی الفباهای زبان ژاپنی و همچنین آموزش 15 حرف اول هیراگانا بپردازیم. ما توی زبان ژاپنی 3 تا الفبا داریم: الفبای هیراگانا، کاتاکانا و کانجی. تعداد الفبای هیراگانا و کاتاکانا با هم برابر هستش و تفاوت فقط در اینه که از الفبای هیراگانا برای کلمات اصیل ژاپنی استفاده میشه، ولی واسه الفبای کاتاکانا فقط برای کلمات غیر ژاپنی مثل اسم خودتون، اسم برندها و چیزای مشابه از الفبای کاتاکانا استفاده میشه و خب به نسبت هیراگانا خیلی کمتر استفاده میشه و اهمیتش هم نسبتاً کمتره. و حالا واسه اسمها، صفتها و فعلها از کانجی ها ما استفاده میکنیم که حالا همه کانجی ها رو با هیراگانا ها هم میشه نوشت و خب در جملات اصلی ژاپنی از هیراگانا ها واسه نشانه های فاعل و مفعول و این چیزها از هیراگانا معمولا استفاده میکنیم و ترکیبش با کانجی که حالا میتونید همه جملات رو با هیراگانا ها هم بنویسید. تعداد الفبای کانجی هم نسبتاً زیاد هست که توی این فصل ما 130 تا از این کانجی ها رو با هم دیگه یاد میگیریم. خب بریم که الفبای هیراگانا رو با هم دیگه شروع کنیم. الفبای هیراگانا از ترکیب حروف صدادار آ، ای، او، ا و او با حروف صامت تشکیل میشه. قبل از اینکه به سراغ حروف صامت بریم، بیایید که همین 5 تا حرف رو داخل الفبای هیراگانا یاد بگیریم: آ، ای، او، ا و او. خب من چند ثانیه صبر میکنم، فیلم رو پاز بزنید، برید کاغذ و قلم بیارید و همراه من این حروف هیراگانا رو روی کاغذ بنویسید. خب شروع کنیم. آ، ای، او، ا و او. خب برای آشنایی بیشتر شما با این حروف، بیاید که چند تا کلمه از همین 5 تا حرف رو با هم دیگه یاد بگیریم. این میشد حرف او، این میشد حرف ا، با هم میشه او، یعنی بالا. این میشد آ، این میشد او و این میشد ای، با هم میشه آوی. این میشد او و این میشد او، با هم میشن او، میشه پادشاه. یه، این بود ی، این بود ا، با هم میشن یه، میشه خانه. این بود ی، این بود او، با هم میشن یو، یعنی گفتن، مصدر فعل گفتن. خب بریم ترکیب حروف صامت رو با این 5 تا حرف صدادار یاد بگیریم. اولین حرف صامتی که میخوایم با هم دیگه یاد بگیریم حرف که هست: کا، کی، کو، که و کو. خب همراه من روی کاغذ اینها رو بنویسید: کا، کی، کو، که و کو. خب بریم که چند تا کلمه جدید رو با هم دیگه یاد بگیریم. من واسه انتخاب کردن کلمه ها خیلی حواسم بودش که کلمه هایی رو نیارم که حروفی داخلشون داشته باشن که ما هنوز اونها رو یاد نگرفتیم و این واقعا کار سختی بود که فقط از همین حروفی یاد گرفتیم کلمه ها رو پیدا کنم و بیارم واسهتون که حالا میریم با هم دیگه حروف رو یاد بگیریم. این بود کا، این بود او، با هم میشن کاو.
یعنی خرید کردن. این بود این بود کی. و هم میشه اکی یعنی ایستگاه. این بود این بود کو. ایکو میشه رفتن. این بود این بود که و هم میشن ایکه یعنی برکه. این میشد کو. این میشد و هم میشه کوه یعنی صدا. خب بریم که 5 تا حرف سوم الفبای هیراگانا رو که آخرین ستون این جلسه هستش رو یاد بگیریم. حرف س. سا، شی، سو، سه و سو. خب با هم روی کاغذ اینها رو بنویسیم. سا، شی، سو، سه و سو. خب بریم که با چند تا از این کلمات آشنا بشیم. بازم این کلمات فقط از حروفی تشکیل شدن که ما تا الان اونها رو یاد گرفتیم و کلمه هایی رو نیاوردم که از حروف جلوتر اومده باشم. خب بریم حروف رو با هم دیگه یاد بگیریم. این بود سا. این بود کی. ساکی میشه پیش. این بود او. این بود شی. اوشی میشه قاب. این بود این بود حرف سو. ایسو میشه صندلی. این بود سه. این بود کا. اینم بود یه میشه سکای. سکای یعنی جهان. این بود سو و این بود کو. سوکو میشه آنجا. خب بریم که خودمون رو ارزیابی کنیم و ببینیم که آیا این کلمات رو خوب یاد گرفتیم یا نه. به من بگید که این چه حرفی میشه؟ حرف کو. این کدوم حرفه؟ حرف سا. این کدوم حرفه؟ حرف چی. این کدوم حرفه؟ حرف که. این کدوم حرفه؟ حرف ا. خب به پایان این جلسه رسیدیم. آخر هر جلسه یک ضرب المثل یا جمله معروف ژاپنی رو واسهتون آوردم که در آخر جلسات هم یه چیزای اضافه تری رو هم بتونید یاد بگیرید. موفق و پیروز باشید. تا جلسه بعدی. خدا نگهدار.